به نام خدا. سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه و یه خوش آمد هم میگم خدمت دوستان عزیزی که به جمع ما پیوستن. امروز میخوام درباره فشار خون صحبت کنیم. ببینیم فشار خون چی هست، چه عواملی باعث افزایش فشار خون میشه و برای کاهش اون چه راهکارهایی رو میتونیم ارائه بدیم. پس تا پایان ویدیو با من همراه باشید. فشار خون مقدار فشاری هستش که توسط خون در جریان به دیواره رگ‌ها وارد میشه و یکی از علائم حیاتی ما هست. اما یک سری از عوامل هستند که باعث به هم خوردن تعادل فشار خون و افزایش اون میشن. عواملی مثل سیگار کشیدن، مشروبات الکلی، استرس داشتن، میگرن، غذاهای پرچرب و پرنمک، عدم تحرک، ورزش نکردن و چاقی، بیماری‌های ریوی، بیماری‌های کلیوی و همچنین عوامل ژنتیکی. ما اینجا میخوایم راهکارهایی رو ارائه بدیم برای کاهش فشار خون در منزل. قبل از اینکه راهکارهایی رو برای کاهش فشار خون ارائه بدیم، لازم میدونم نکته‌ای رو ذکر کنم. اینکه افزایش فشار خون همیشه به علت بیماری‌های قلبی نیست. یک سری بیماری‌ها مثل سنگ‌های کلیوی، بیماری‌های ریوی، میگرن، کمخونی، اینها هم به طور غیر مستقیم باعث افزایش فشار خون خواهند شد. مثلا میگرن با تحریک محرک‌های نرد باعث فشار زیاد و افزایش فشار خون بدن خواهد شد. یک مکانیزم طبیعی هست بدن در پاسخ به درد فشار خون رو افزایش خواهد داد. سنگ کلیه اگه داشته باشیم، فشاری که به دیواره عروق وارد میشه باعث افزایش فشار خون خواهد شد. بیماری‌های ریوی و کمخونی هم همینطور هست. در اثر کاهش اکسیژن رسانی به بافت‌ها بدن سعی میکنه خون رو بیشتر پمپاژ بکنه و فشار بیشتری به عروق وارد میشه و باعث هایپرتنشن یا افزایش فشار خون خواهد شد. برعکس این قضیه هم صادق هست، یعنی افزایش فشار خون میتونه روی ارگان‌های بدن هم تاثیر منفی بذاره. مثلا روی کلیه‌ها تاثیرش چی هست؟ باعث پاره شدن مویدرک‌های ضعیف شده و خون در ادرار رو تشکیل میده. و روی بینایی تاثیر داره، چون با تاثیر مستقیم روی شبکه چشم خونریزی داخل چشم رو به وجود میاره و بینایی رو بسیار کاهش میده. بر روی قلب تاثیر منفی داره، بار قلب رو افزایش میده، احتمال سکته‌های قلبی و مغزی رو افزایش خواهد داد. اما علائم فشار خون بالا چه خواهد بود؟ سردرد شدید، تهوع استفراغ، سردی دستها، تعریق، خون در ادرار، خون دماغ، گرگرفتگی، درد قفسه سینه، اینها یک سری از علائم افزایش فشار خون هستند. دوستان، یک سری مواد باعث افزایش فشار خون میشن، مثل نمک، مثل چربی های صنعتی، مخصوصا روغن های صنعتی که استفاده میشن، مثل کافئین زیاد. اینا باعث افزایش فشار خون میشن. تا حد امکان مصرفشون رو کاهش بدید. در مورد نمک سوالهای زیادی میشه. نمک صنعتی که استفاده میشه طبیعتاً باعث افزایش فشار خون خواهد شد. اما نمک طبیعی، نمک دریا یا همون نمک آبی که حتما اسمش رو شنیدین، بهتر از نمک‌های دیگه هست و در گزینه دوم میتونم نمک صورتی رو پیشنهاد بدم بهتون که 80 تا ماده مغذی داره. اما دقت کنید، مصرف نمک در هر حالت باید در حال تعادل باشه و افراط در مصرفش طبیعتاً نتیجه برعکسی خواهد داد. اگر در منزل تشریف دارید و خودتون یا فردی از اعضای خانواده دچار افزایش فشار خون شد، نگران نباشید. داخل ماست 1-2 حب سیر رو رنده کنید و بدید بخورن. در عرض چند دقیقه فشارشون کاهش پیدا خواهد کرد. یا اینکه داخل برنج پخته شده سرد، دقت کنید حتما برنج پخته شده سرد باشه. چند تا حب سیر رو رنده کنید و بدید بخورن. این باعث کاهش فشار خون در عرض نیم ساعت خواهد شد. من این نکته رو در ویدئوی مربوط به سیر هم اعلام کردم. بسیار مجرب هستش برای کاهش فشار خون و اگر به طور بالعکس استفاده بشه، یعنی داخل برنج داغ بدید، باعث افزایش فشار خون خواهد شد. پس به این نکته حتما دقت بکنید. دقت بفرمایید مصرف ترشیجات شامل آب نارنج، سرکه طبیعی، آب لیموی تازه، مصرف چای ترش، همچنین دم کرده لیمو عمانی و گل گاوزبان با هم دیگه میتونن باعث کاهش فشار خون بشن. انار شیرین، لیموی تازه، اینها رو همیشه در رژیم غذاییتون بگنجونید و استفاده کنید. به مرور زمان باعث کاهش فشار خون میشن. پلاک‌های داخل عروق رو از بین میبرن و از افزایش فشار خون جلوگیری خواهند کرد.
غیر از موارد خوراکی که خدمتتون عرض کردیم، یک سری کارها هم هست که باید انجام بدیم برای کمک به بدن و تعادل فشار خونتون. مثلا اگر تحت فشار عصبی هستید، خدای نکرده، تا حد امکان از استرس دور باشید. ورزش منظم انجام بدید، پیاده روی، دویدن ملایم، شنا، مدیتیشن و یوگا بسیار مفید هستند. خواب کافی و با کیفیت داشته باشید. آب کافی مصرف بکنید. و یک نکته از طب سنتی این که کف پاها حنا بمالید. قدیمی ها از این روش استفاده می‌کردن. بسیار مجرب و علمی و ثابت شده هستش که حنا باعث کاهش فشار خون خواهد شد. ببینید عزیزان، اگر فشار خون درمان نشه، به مرور باعث افزایش حملات سکته‌های قلبی و مغزی میشه، تا 3 برابر افزایش میده و مخصوصا در افراد بالای 60 سال بیشتر به چشم میخوره. پس لطفاً به سلامتیتون دقت بکنید، در تغذیه‌تون دقت کافی داشته باشید، ورزش کنید، استراحت کنید و از استرس دور باشید. متشکرم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. سالم و پر انرژی باشید.